همه جای دنیا قانون می‌نویسن که مطلق‌ها را مقید کنند. اصلا فلسفه نهضت قانون اساسی نویسی در دنیا برای محدود کردن قدرت‌های مطلقه بود. اساتید ما، پدران ما برداشتن این اشتباه را کردن، قانونی نوشتن که در آن اقرار کردند که بالاترین مقام کشور ولایت مطلقه دارند. من این را داشتم با قانون اساسی مشروطه مقایسه می‌کردم. ببینید در قانون اساسی مشروطه شاه مقامی غیر مسئول و تشریفاتی، قابل هر نوع اختیار قانونی. اصل 44 قانون اساسی مشروطه، شخص پادشاه از مسئولیت مبراست، وزرا و دولت در هر گونه امور مسئول مجلسین هستند. اصل 64 قانون اساسی مشروطه هم میگوید وزرا نمیتوانند احکام شفاهی یا تکفیر پادشاه را مستمسک قرار داده تحت مسئولیت از خودشان بنمایند. خب با این قانون اساسی ما 50 سال سلطنت مطلقه در ایران داشتیم. قانون اساسی مشروطه میگفت شاه فاقد اختیار است، مقام تشریفاتی سمبل ملی کشور است. با این قانون اساسی مشروطه محمد رضا پهلوی، قبل از او رضا پهلوی سالها 5 دهه سلطنت مطلقه در ایران برقرار کرد. الان که این قانون اساسی ما آمده برخلاف اون تجربه گذشته ولایت مطلقه را اثبات کرده است، در کدام اصل این قانون این مقام با این همه اختیارات در مقابل یک نهاد قانونی پاسخگو شمرده شده است؟ این گونه‌ترین اشتباهی که نویسندگان قانون اساسی مرتکب شدند. امروز هر چی می‌کشیم از این مسئله ما می‌خواهیم شما را پاسخگو کنیم. جنبش سبز می‌خواهد همه مقامات کشورش را پاسخگو کند. ما مقام غیر مسئول نمی‌خواهیم. رئیس جمهور و وزرا مقابل مجلس شورای اسلامی مسئولند، مبعث به پاسخگویی‌اند. مجلس می‌تواند آنها را استیضاح کند. شما هم علی القاعده می‌باید مقابل مجلس عالی‌تری مانند مجلس خبرگان مسئول باشید. این اصل رأی آورد، اما در قانون اساسی، در بازنگری قانون اساسی حذفش کردن. لذا ما همجفت الان در قانون نداریم. نظارت هست، اما نظارت فقط برای بقای شرایط هست، نه نظارت بر عمل کرد. حالا من به اون اصول که رسیدم آن را میخوانم و ما میخواهیم شما را مسئول کنیم. همه این فجایعی که در ایران دارد اتفاق میافتد ناشی از این است که مقامی غیر مسئول، مقامی غیر پاسخگو دارد در ایران کار میکنه. پاسخگو کردن هم کار شرعی، هم کار اخلاقی، هم کار قانونی، کار بدی نیست. شما پاسخگو باشید، ما مشکلی نداریم با شما. اصل 59 میگه در همه مسائل مهم سیاسی اقتصادی میتواند همه پرسی شود. همه پرسی در این قانون به رسمیت شناخته شده. شما راه همه پرسی را هم بسته اید. مگر همین مسئله دارید که به کشته شدن 10 نفر بیانجامند. 2 ماه از در ایران قائله به پاس، نزاع بین حکومت و ملت، راه برون رفت از این مشکل رفراندوم تنبیهی برای مردم. اصل 61 میگه قوه قضاییه برای اجرای عدالت هست. میپرسم آیا قوه قضاییه توانسته در این 3 دهه، در این 2 دهه، در این 4 سال، در این 10 سال عدالت را اجرا کنند؟ آیا به سمت عدالت پیش رفته؟ اصل 67 قانون اساسی سوگند نمایندگان مجلس. نمایندگان سوگند خوردند که حافظ حقوق ملت و خدمت به مردم باشند، از قانون اساسی دفاع کنند و آزادی مردم را تأمین کنند. آیا کردند؟ نمایندگانی به غایت ضعیف مهره چینی کردید که امروز خواب مدرسیدن را فقط در ذهنمان داریم. یکیشان آیا گفته است من به خاطر این اموری که وزارت کشور مرتکب شده است، نیروی انتظامی تحت نظر وزارت کشور، یک سوال از وزیر کشور کنم؟ وزیر کشور به رئیس جمهور را به مجلس فرا بخوانم، آنها را استیضاح کنم؟ وقتی نمایندگی ضعیف منصوب میکنید حاصلش همین است.
مجلس ما امروز قدرت ندارد که از دولت دست نشانده شما بپرسد چرا فرزندان ما را در خیابان کشتند. اونا به نقض قانون اساسی اگر این سوگندها حقیقتا خورده شده بود امروز ما مشکلی نداشتیم با شما. عهد 76 میگوید مجلس شورای اسلامی حق تحقیق و تفقد در تمام امور کشور را دارد. آیا اموری مهمتر از آن چیزی که در این 2 ماه در ایران اتفاق افتاده است در تحقیق و تفقد نمی‌کنیم؟ عهد 79 برقراری حکومت نظامی ممنوع است جز در حالت جنگ. حالت اضطراری. الان همه شرایط حکومت نظامی در ایران هست، اسمش نیست فقط. چه کسی آن را تصویب کردن؟ عهد 84 هر نماینده در برابر تمام ملت مسئول است و حق دارد در همه مسائل داخلی و خارجی کشور اظهار نظر کند. آیا ما مردم ایران از نمایندگانمان انتظار نداریم که درباره ظلمی که در این 2 ماه بر مردم تهران روا شده است، بر مردم معترض دیگر شهرستان‌ها روا شده است، اینها سوال کنند از مسئولین دولتی؟ کدامشان سوال کردند؟ آیا نمایندگان اقلیتی که در مراسم تحلیل شرکت کردند چرا توسط موکلانشان مورد پرسشگری مورد سوال واقع نمی‌شوند؟ خجالت نمی‌کشند در چنین مجلسی شرکت می‌کنند؟ اگر نماینده بود این اتفاقات نمی‌افتاد. رضاخان 1 نفر مدرس را در مجلسش تحمل نکرد. اگر 1 نفر شما مثل مدرس می‌برید هیچ بسیار از این فجایع نمی‌تواند اتفاق بیفتد. عهد 85 میگه قانون فقط توسط مجلس میتواند اجرا شود و اگر کمیسیون از کمیسیون‌های مجلس قانونی را تصویب کرد فقط برای موقت به دوران موقت میتواند باشد تا بعد از یک دوران آزمایشی در صحن علنی مجلس جاری شود. مهمترین قانونی که امروز توسط حکومت بر علیه ملت به کار گرفته میشود قانون مجازات اسلامی است. بیش از 500 ماده تمام این محکومین سیاسی بر اساس قانون مجازات اسلامی محکوم می شوند. این قانون هرگز در صحن علنی مجلس شورای اسلامی به تصویب نرسیده است. این قانون صرفاً برای دوران 5 سال توسط کمیسیون قضایی مجلس به ریاست وقت محمد یزدی تصویب شده است و برای 5 سال دیگر هم مدتش تمدید شده است. این نمایندگان ما اینقدر جربوزه و عرضه نداشتند که این قانون را بند در صحن علنی مجلس مورد بحث و بررسی قرار بدهند. اگر این قانون بررسی میشد بسیاری از مشکلات ما حل میشد. حله‌ای قانون را تصویب کردند با یک قیام و قعود در صحن علنی برای 5 سال دیگر آن را به گرده ما گذاشتند. اگر هر کدام از اینها به وظایف قانونی خود عمل می‌کردند ما امروز حال و روز بهتری داشتیم. نقض اصل 85 قانون اساسی. اصل 86 نمایندگان مجلس در اظهار نظر خود آزادند. نمیشه اونها را جلب کرد. جرأت داشته باشید از حقوق مردمتان دفاع کنید. حتی اکثر به زندان میافتید. یکیشون بلند شده اعتراض بکنه. اصل 88 درباره سؤال نمایندگان از رئیس جمهور و وزراست. چند سال از رئیس جمهور کرده این نمایندگان ننگ ملت ایران هستند. هیچ کدام به وظیفه حقوقی و قانونیشان عمل نکردند.